ویدیو پارت دوم از این آموزشه که توی پارت قبل این گردنبند رو با هم دیگه بافتیم و میخوایم توی ادامه این آموزش بافت این گوشواره جذاب رو داشته باشیم و این سرویس مربریدیمون رو کامل کنیم. مرسی بابت حمایت‌های قشنگتون که کلی بهم انرژی میده. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. برای ساخت هر گوشواره احتیاج داریم به این آویزهای گوشواره، 2 تا از این حلقه‌های ریز جواهرسازی، یه دونه از این نمیدونم این اسمشون چیه، تگردها. حالا طولای بلند و کوتاه داره که مشکل نیست، اگه بلندش باشه، من اینجا بلندش هم دارم بچه‌ها، اگه بلندش هم بود اوکیه، مثلا میتونیم بگیرین و با سیمچین بچینینش به هر سایزی که میخواین. و همچنین نخ ماهیگیری شماره 3. البته که 7 عدد مهره سایز کوچیک و 1 عدد مهره سایز بزرگم میخواین که من کوچیکام سایز 5 و بزرگم سایز 8. برای شروع تقریباً 50 سانت نخ ماهیگیری شماره 3 میارین. خب اینجا حلقتون رو بچه‌ها، یکی از حلقاتون رو بیارین و اینو باید حالا با هر وسیله‌ای که دارین، من هنوز تو این حرفه زیاده اطلاعاتی ندارم ولی فکر کنم به اینا انبردستی میگن، نمیدونم دمگرد میگن. نگاه کنین اینا این شکلی، این گرده که واسه گرد کردن حلقه است، این هم یه جوری حالت انبردستی داره. خب این حلقتون رو هی باش بر بریم تا این بسته بشه، منفذش باز نباشه، فضایی بینش که از کارمون بیاد بیرون. خب بعد از اون این آویز گوشوارتون رو بیارین و این حلقه رو واردش کنین. اینجا میبینین یه فضای بازی داره، این رو بفرستین داخل. البته فکر کنم من اول بعد اینو بعد انگار باز کنیم. اینو باز میکنیم اول، ردش میکنیم و حالا حلقه رو میبندیم. اینجا اون فضای خالی بود که بهتون نشون دادم. اینجا خوبه اینو یکم چفتش کنین، من یکم باش برم. من این دفعه این وسیلمو دنباریکم استفاده میکنم. میبینین فضا یکم بسته تر شد، همینقدر اوکیه. حالا اینجا نختون رو بیارین و از این حلقه‌ای که اضافه کردین ردش کنین به این شکل. میبینین اینجوری. حالا اینجا یک از اون مهره کوچیکاتون رو بیارین، بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ ببافین. 2 انتهای نخ رو من بچسبونین و همسر کنین و بعد بکشین. میبینین بچه‌ها یه همچین شکلی تا اینجا. حالا اینجا تمام مهره کوچیکاتون رو بیارین، 6 تا دیگه داریم دیگه، 3 تاش رو بندازین داخل این سر نخ و 3 تاش رو داخل اون سر نخ بندازین. میبینین بچه‌ها به این شکل. حالا اینجا 2 سر نختون رو یه 2-3 تا گره محکم بزنین. خیلی خب، من اینجا 3 تا دونه گره محکم زدم همونجوری که دیدین. اینجا بچه‌ها اون یه دونه حلقه دیگه تون رو بیارین و اینجا دوباره این رو خب به این شکل دوباره اینم ببندین تا باز نباشه دیگه جاییش. و حالا ببینید یه سر نخ رو از این ور این حلقه و سر دیگه نخ رو
از اون ورش رد کنی به این شکل و بکشی. ببینی به این صورت. حالا اینجا این سر نخ سمت راست رو از این مهرهای سمت راستش رد کنی به این شکل و این سرنخ سمت چپ رو هم از مهرهای سمت چپش رد کنید. خیلی خوب، حالا همین دو سرنخ رو میتونید چند بار دور کل مهرها رد کنید به این شکل. به این صورت حالا اضافی دو سرنخ رو قیچی کنید. به این صورت حالا میریم سراغ آخرین مرحله. واسه این گوشواره اون تگردی که بهتون گفتم رو بیارین و مهره سایز بزرگتون رو این رو بندازین داخل این تهگرد. میبینین به این شکل این مروارید اینجوری اینجا میمونه و آویزون میشه. حالا اینجا کاری که باید بکنیم اینه که این اضافی این تهگردتون رو اگه مثلا خیلی بلنده که بهتون گفتم یه سیمچین بیارین و این رو قیچی کنین. من یه کمی بلنده. در حد انقدر دیگه من کوتاش میکنم. میبینین انقدر کوتاش کردم. حالا اینجا اینو بیارین و اینجا از این قسمت بگیرین این کارتون رو تگردو و این شکلی خمش کنین. به این شکل. حالا از این قسمت از سر این کار بگیرین و این شکلی ببینین برای همچین شکل گردی بشه. میبینین حالا یکم باش بربرین. یا من هنوز حرفه‌ای نیستم، به مرور با هم دیگه حرفه‌ای میشیم. ببینین از این قسمتش گردش کنین، از این لب بهتره. میبینین یه همچین شکلی میشه. حالا من چون این خیلی دنگ و فنگ داره من این حلقم رو یکم باز میکنم و اینو میندازم داخلش. میبندمش و به این شکل. اینم از اتمام این گوشواره. من هنوز تو جواهرات و اینا مبتدیم. اگه کم و کسری بود به خوبی خودتون ببخشین، ولی خب اینم از نتیجه فکر می‌کنم اوکی باشه. حالا یه دونه دیگه هم از این میبافین. به این شکل جفتش میکنی به این صورت.